میخوام تمام وظایفمو خودم انجام بدم. من نگران این خونه و اهالیش هستم. میخوام کاراشو خودم انجام بدم. واسه همینه. آقا در مورد زخمامم، همین که شما خدا رو شکر جون سالم به در بردید برای من کافیه. چیزی لازم داشتی؟ نه چیزی نمیخوام. امروز میخوام خودم برای معصومه و بلال برگر درست کنم. تو فقط یه کاری کن، برو استراحت کن. بریم. حسینا تو خیلی آب زیر کاهی. من داشتم گردگیریمو میکردم، یهو اومدی کهنه رو از دستم گرفتی. شانوی خوشگلم، باید همه این کارا رو بکنم. سعی کن بفهم. راستی دستم هم خیلی درد نمیکنه، ولی به هر حال آقا گفتن که برم استراحت کنم. تو کارا رو انجام بده. حسینا آب زیر کاه دغل‌باز. واقعا که سمیه، من از تو اصلا انتظار چنین سهلنگاری رو نداشتم. خانم خودم هم خیلی نگرانم. خیلی مراقبش بودم. نمیدونم چطور گم شد. مراقب بودی؟ پس این احتیاط کردنته. اگه مراقب نباشه چی کار میکنی؟ خیلی شرمندم خانم. به هم بگو ببینم، شرمندگی تو چه فایده‌ای برای من داره؟ برو زود برو دنبالش بگرد. حتما یه جا گمش کردی. از جلوی چشام دور شو، نمیخوام ببینمت. الان که دارم بهت نگاه میکنم بیشتر اعصابم به هم میریزه. برو. وای خدا، خاله سمیه خوب بگرد لطفا. دارم میگردم دخترم. یعنی کجا غیبش زد؟ خاله سمیه، در جعبه رو باز کردی؟ جواهر رو دیدی؟ اشتباه کردم خانم، وگرنه الان این اتفاق نیفتاده بود. خانم یه کار به هم سپرد و منم گن زدم. آی خدا چیکار کنم؟ سمیه یعنی میگی در اتاقت همیشه بازه؟ آره، در اتاق من کل این سالا همینطوری بدون قفل بوده، ولی تا حالا سابقه نداشته چیزی گم شه. این مال وقتیه که حسینا هنوز نیومده بود اینجا. حتما یه جا توی خونه افتاده مامان. سمیه تا حالا همچین خرابکاری نکرده بود. حالا که این اولین اشتباهشه بگذر و ببخشش. اگه یه بار اشتباه کرده حتما دوباره این کارو میکنه. بعدشم اشتباه کردن میشه عادتش. بیا یه کاری کنیم، بریم اونجا سیب زمینی‌ها رو برداریم بندازیم تو این آتیش سیب زمینی کبابی. خودت اعتراف کن که گردن بندو دزدیدی. اگه تو اتاق تو پیدا شه بهت درسی میدم که تا عمر داری یادت نره. اینجا چه خبره؟ خانم میبینید که سمیه داره بهم تهمت میزنه. درسته که من بدبختم و خدمت کنم، ولی دزد که نیستم. سمیه بهت گفتم بری تو اتاقت و دنبال گردنبند بگردی. اون وقت تو اومدی اینجا و به اون تهمت میزنی؟ مامان اتاقشو گشتیم ولی نبود. خانم جان تو اتاق من نیست. برو دوباره دنبالش بگرد، بالاخره پیدا میشه. فکر میکنم یه جا توی اتاقت قایمش کردی. نه خانم جان، تمام اتاقو گشتم، اثری ازش نبود، پیداش نکردم. برو انقدر بگرد تا پیداش کنی. نه وایسا، شما دوتا بریم پیداش کنین. خوب بگردین، حتما همونجاست. مامان ولی این درست نیست. تو ساکت باش معصومه. خانم جان به خدا من دزد یالا نیستم. برین اتاقو بگردین. خدا رو خوش نمیاد بهم تهمت میزنه. زود باشین شما هم بیاین.
حتما همین جا هست. وای خدا، خاله سمیه این اینجا چی کار میکنه؟ خانم خودشه، همین گردنبند بود. اولین اشتباه. گردنبند به این گرونی و سهلنگارانه انداخته بودیش زیر تخت. نه خانم جان، من انداخته بودمش. من حتی از جعبه‌ام درش نیاورده بودم. خوبه با چشای خودت دیدی. چطوری این کار میکنی؟ دومین اشتباه. بدون اینکه اتاقو خوب بگردی، تقصیرا رو انداختی گردن حسینا. به نظرم دیگه خوب این خونه رو مدیریت نمی کنی. به خاطر همینم از امروز تمام مسئولیت‌های تو رو میدم به حسینا. ناراحت نباش سمیه. من این کارو نکردم خانم. من هیچ کاری نکردم. من میدونم کار تو نبوده. احمد این درست نیست. خاله سمیه همچین اشتباهی نمیکنه. من مطمئنم که کار حسینه. خواهش میکنم معصومه. چرا هر وقت این مدل اتفاقا میفته فکرت میره سمت حسینا؟ چون از وقتی حسینا اومده این اتفاقا میفته. بعدش تو بسه. الان باید بشینیم و درباره حسینا و سمیه حرف بزنیم. حرف بهتری نداریم؟ نمیتونیم راجع به خودمون دوتا حرف بزنیم؟ احمد این تصمیم مامان آسیب بزرگی به سمیه میزنه. معصومه، مطمئنم هر تصمیمی که مامان گرفته با یه فکر و درایتی بوده. اداره کردن این عمارت کار ساده‌ای نیست. یه کار 24 ساعته است. باید خیلی فعال باشی. راستشو بخوای سمیه هم یکم پیر شده. مامانم که از کار اخراجش نکرده، فقط استراحت بیشتری بهش داده. همین. اگه از این زاویه بهش نگاه کنی این تصمیم خیلی درستیه. کسی که مسئول کارای این خونه است باید حواس جمع و زرنگ باشه. مادر خدا بیامرزم میگفت اگه هر کلیدی قفل یه در رو باز میکنه باید در رو عوض کرد. نه فقط قفل، چون مشکل از قفل نیست. ما از امروز در رو عوض کردیم. مشکل از در بود. این کلیدا پیشت باشه. از امروز اداره این عمارت
به عهده توه. این کار شما خیلی قلب سمیه رو میشکنه. ما آدمای وفادار میخوایم معصومه. ما قدیس نیستیم که اگه یه طرفمون سیلی خورد سمت دیگر رو بیاریم جلو. حق با شماست، ولی هر کسی ممکن اشتباه بکنه. من، شما، هر کسی. چیزی که دارم میبینم اینه که به جای رسیدگی به کارای خونه داری توی مسائل خدمتکارای عمارت دخالت میکنی. اگه توی زندگیت مسئله مهمتری وجود داشته باشه، اون رسیدگی به رابطه بین خودت و پسرم احمده. اگه بیشتر تلاش کنی نتیجه بهتری میگیری. ما که دشمن هم نیستیم. فقط میخوام بهت بگم که من اخلاق و رفتار مردا رو بهتر از تو میشناسم. توی قلب یه مرد در عرض چند ثانیه جا برای نفر بعدی باز میشه. تا حالا خمیر نونو توی تابه دیدی؟ چقدر طول میکشه تا تغییر رنگ بده؟ اما تغییر عقیده یه مرد از اونم کمتر طول میکشه. عجب واویلا، چه شاهکاری کردی. من که بهت گفته بودم حسینا هیچ وقت از اهدافش دست نمیکشه. دیدی چطور توی یه ثانیه جایگاهم از این رو به اون رو شد؟ بیچاره سمیه. منم قبولت دارم. تو دیگه قراره توی این خونه از این به بعد فرمان روایی کنی. آره، تو هم همینطور قراره با من ازش لذت ببری. فقط قول بده تو تیم من باشی. شک نکن. من اینو ببرم بدم بیام. آی، کجا میبریش؟ بده به من. میخوام ببرم بدم سمیه. تو دیگه استادایی. بشین دستور بده. من شاگردتم. خودم میبرم اینو. تو استراحت کن. خاله سمیه، حسینا واسط شیرینی فرستاده. بیا بخور. ما بعد مرگ یه نفر تا چند روز خوشی نمی کنیم، ولی شما خیلی بی‌شرمید. خاله سمیه، بعضی روزا طولانی‌ان و بعضی روزا کوتاه. تو لذتشو بردی. الان نوبت من و حسیناست. بیا بشین شیرینی بخور. نمیخوری؟ باش، من میرم. میذارمش اینجا، میتونی هر وقت که خواستی خودت بخوری. چی شده؟ کرکت خروس میخونه. خوشحالی جای سمیه رو گرفتی؟ نه خانم، تقصیر من چیه؟ مگه من کیم؟ خدا اون بالا نشسته، همه چی دست خودشه. هر کیو بخواد ذلیل میکنه، هر کیو بخواد عزیز. ادای آدمای بیگناه در میاری ولی بیگناه نیستی. من روی واقعی تو رو دیدم و میشناسم. خانم جان، باور کنید من کاری نکردم. اگه کاری کرده باشم از خدا میخوام همین الان منو بکشه. حسینا، لطفاً تنهامون بذار. معصومه، چه بلایی سرت اومده؟ اینطوری حرف زدن با خدمتکارا اصلاً در شأن تو نیست. باور کن منم اینو نمیخوام احمد. سمیه بزرگ این خونه است. خیلی ساله توی این عمارته. اصلا دوست ندارم اینطوری بی‌ارزش بشه. میدونم، منم ناراحتم. ولی این تصمیم مامانه. تصمیم مامانم هیچ وقت اشتباه نبوده.
معصومه حالت خوبه؟ چی شده؟ آره خوبم. بیا بریم دراز بکش. براش یه آزمایش کامل می نویسم. آزمایش؟ آزمایش برای چی دکتر؟ چه بلایی سر معصومه اومده؟ جواب آزمایش بیاد مشخص میشه. شما هم باید خیلی مراقب همسرتون باشین. دکتر خواهش میکنم بهم بگین چی به سر زنم اومده؟ احمد. باشه خانم دکتر. خیلی بهتون تبریک میگم صاحب خانم، قراره دوباره مادر بزرگ بشین. خیلی ممنونم. خیلی ممنونم دکتر. به نظرم دیگه خوب این خونه رو مدیریت نمی کنی. به خاطر همینم از امروز تمام مسئولیت‌های تو رو میدم به حسینا. خدا رو شکر که خوشبختی دوباره در خونه ما رو زده. معصومه، توی خونه به این خوشی احتیاج داشتیم. مهم نیست یه درخت چقدر پرباره. اگه پرنده ها روی شاخه هاش آواز نخونن، بهار به خرزون تبدیل میشه. در واقع بلال و احمد پرنده های درخت زندگی منن. کسایی که به زندگیم نور و معنا میبخشن. دوست دارم این خوشی تا ابد موندگار باشه، تا بهارمون پا برجا باشه. انشالله مامان، انشالله که این خوشی و حال خوب برای همیشه برامون موندگار باشه. انشالله. من میرم صدقه کنار بذارم. امروز باید حسابی حواست به خانومت باشه. باشه؟ هرچی شما بگیم مامان. میخوام یه چیزی بهت بگم معصومه. بابت این هدیه زیبا ازت ممنونم. یه عالمه اتفاق بین ما افتاد، ولی اتفاقی زیباتر از اینو نمیشد تصور کرد. اگه دکتر آورده بودی اینجا، دکتر همه چی رو 2 دقیقه‌ای واسم میگفت. بله بله، دکتر رو می آوردن دستبوسی شما ها. حتی با من حرفم نزد. وقتی خانم اومد خودت ازش بپرس دکتر اینجا چی میخواسته. لازم نیست من برم بپرسم، خودش میاد به حسینا میگه. خیلی خوب، میبینی. آره، میبینی. سلام خانم. چی دارین میپزین؟ سوپ سبزیجات میپزی. سوپ سبزیجات واسه معصومه خیلی خوبه.
بیا حسینا اینو بگیر. بده به سلیم که ببره شیرخوارگاه تحویل بده. صدقه است. یکم هم باهاش به فقرا و نیازمندا کمک کن. چشم خانم. همه چی مرتبه. آره خدا رو شکر. چیزی نیست. خبر خوشه. یه نعمت از سمت خدا به ما عطا شده. یه نعمت تازه توی عمارت داریم. جدی میگی خانوم؟ بله. خدا یه پسر دیگه به آقا احمد داده. ایشالله قدمش خیر باشه. آمین. خیلی خوب، به کارات برس. یادت نره اون صدقه رم تحویل بده. چشم. چرا تو انقدر آمین آمین میکنی؟ خب خبر خوب داد. بیا این مال تو. ولی خانوم گفت این صدقه است. شانو تو این عمارت کسی از تو فقیرتر هست؟ باشه ممنونم. زود باش کارتو بکن. یادمه وقتی ما اومدیم توی این عمارت تو رو همراه خودمون آوردیم. یادم میاد با احمد چقدر بازی میکردیم. اون موقع انگار از گذر زمان چیزی نمیفهمیدیم. گذر زمان به هم نشون داد که زندگی چقدر جلو رفته که من مادر بزرگ شدم و حالا خوشبختی دوباره به زندگی ما برگشته. میدونم تو از تصمیم من خیلی دلخور شدی ولی بعضی تصمیم‌ها از روی ناچاری گرفته میشن و اون تصمیم‌ها باید پذیرفته بشن. متوجه منظورم میشی سمیه؟ سمیه؟ احمد! این آدمای بدبخت خشمشون رو فراموش کردن و غرق شادی جدیدشون شده. حسینا، خاله سمیه. حسینا، چی شده؟ یه اتفاقی برای خاله سمیه افتاده. چی شده؟ فکر کنم از دنیا رفته. چی؟ دکتر اومده داره معاینش میکنه. حالش اصلا خوب نیست. خوابیده دیگه بیدار نمیشه. همه تو اتاقشن. بیا بریم. باشه تو برو، من یکم دیگه میام. برو حسینا بیا بریم. گفتم برو، منم یکم دیگه میام. خدا داره همه موانع رو از سر راه هم بر میداره. البته خدا رحمت کنه خاله سمیه رو. روحش شاد باشه، زن خوبی بود.
متاسفم. ایشون چند ساعت پیش فوت کردن. چطوری میتونید انقدر خونسرد بهتون باشید؟ تسلیت میگم. یه آدم مظلوم و بیگناه اینجا مرده. خاله سمیه بیدار شد، تو جای مادرم بودی. خاله سمیه چطور میتونم بدون تو زندگی کنم؟ من خوبم. مقدمات مراسم تدفین آماده کنین. خاله سمیه بیدار شد. خاله سمیه خیلی گناه داشت، حقش این نبود. خاله سمیه بیدار شو عزیزم. من بدون تو نمیتونم. بالاخره مرده ها. چقدر خوب شد که مرد. هر کاری که میکردم خبردار میشد و فضولی میکرد. حسینا، خاله سمیه. آره مرد. خاله فوت شد. بیدار شو خاله چی بیدار شو طرف مرده دیگه. اینقدر الکی گریه نکن. حسینا، حتی یه ذره هم از فوت خاله ناراحت نیستی؟ خاله سمیه چیه؟ نکنه میخوای برات زندش کنم. اینقدر الکی فیلم بازی نکن. خاله سمیه. خانم جان ببینید، همین گردن بنده بود. به نظرم دیگه خوب این خونه رو مدیریت نمی کنی. به خاطر همینم از امروز تمام مسئولیت‌های تو رو میدم به حسینا. میدونم تو از تصمیم من خیلی دلخور شدی ولی تو متوجه منظورم میشی.